درود سلام، امید که جور آرام و صحتمند باشین. قسمی که ما برای شما یادآوری کنیم که امروز ما باز هم در کوچه انتیک فروش ها، یعنی کوچه مرغا مشهور هستند در شهر نو. و اینجا در کنار ما یکی از زرگرای سابق ما هستند. در اینجا خود معرفی میکنن، امرایشان مصاحبه داریم. اولتر از همه درود و احترام به خدمت شما و برادرای زرگرای ما که صدای ما را میشنوه. خدا آرام داشته باشم. یک دونه زرگرای شهر نو کابل، زرگری و عکاکی وایدی که البته از زرگرای سابقه دار همین کابل میباشیم. بسیار خوب. آقای سابقا چی حال دارین؟ امرای کاروبارا چطور هستین در این روزا؟ کاروبارا برای همه زرگرای ما شما معلوم است که کاروبار ضعیف است، بسیار خراب شده، کاروبار نیست. آرسی هم که میشه، نام خدا زرگری هم زیاد شده دیگر، بازار زیاد خوب نیست، بسیار خراب است. یعنی در روزا قدر خرید فروش شما ندارین؟ نه خرید فروش بسیار کم است، چون در کوچه و خلافت نمیه. کوچه انتیک فروشی کوچه است که مثلا کسایی که از خارج میایه و از بیرون میایه و زیادتر فروشات ما سر بیرون است، سر خارج است، سر کشورهای بیرونی است. آقای صاحب، قسمی که معلوم میشه دکان شما در اینجا هم شما کار طلا را میکنید و هم کار نقره است. قسمی که معلوم میشه اینجا بخش جواهرات هم هست. راجع به این موضوع بر ما کمک معلومات بده. از ما به بخش طلای 18 و 21 ریال معیاری شده. ما تحت امو معیار ساختیم، خود عیار ما برابر است. چیزی که رئیس ما گفته همون چیز عیار طلای ما برابر است. و در بخش نقره و سنگا ما کار میکنیم. در یک کوچه نقرام خرید و فروش میشه و سنگای قیمتی مثل الماس و زمرد و یاقوت و نیلم و بیروچوی سنگا در اینجا خرید و فروش میشه و با دست ساخته میشه. البته سیتایش مثلا مشتر گوشواره و چیزا رو ما تیار میکنیم، مشتریای ما میخرن. آقای صاحب، یکی امی چوریای سیتایی است که تولیداتش خیلی بیشتر است و یکی در پولیزی فرمایش میاد. فرمایش های انگشتر می باشه، لاکت می باشه، سر نام می باشه. در این چیزا عیار از یا اتو مشخص است که می 18 عیار کار میکنن یا هر عیاری که مشتری برای شما انتخاب کرد امو را برای شما گفت امو از او کار میکنن؟ مثلا 21 است، 18 است یا پایان یا 22 است. زیادتر کدامش مثلا کار دست شما زیادتر از کدام عیارا کار میکنن؟ ما اکثرا از عیار 21 زیادتر خو از طلای 14 و 12 زیادتر کار میگیریم، چرا بسیاری مشتریای ما هست میگه از طلای 12 وطنی ده. سابق اگر شما به کوچه خو بودین میفهمین میگن به حساب عیار وطنی جور کو بر ما 12 عیار است دیگه. 12 نخود میسازیم و 14 کار میکنیم، 18 کار میکنیم، 21 کار میکنیم. همین عیارا رو ما کار میکنیم، 4 عیار. یعنی تعلق به فرمایش است که هر چیزی که مشتری براتون بگوید، اگر 21 گفت 22 گفت و مشتری داره. مثلا یک مشتری میگه که من نامزاد هستم، نامزادم گفته که برای من یک سر نام بساز، مثلا از طلا باشه، طلایش یک ذره پایان باشه، به خاطر که اندازه جیبم بس کنه دارشم، پولی که مدارم باید تو بس کنه. مثلا میگه طلای 12 بساز، ما برش طلای 12 میسازیم، یا 14 بساز، ما 14 میسازیم. اما عیارش ما فکس کار میکنیم. یکی دوم دیگه آقای صاحب، هم زیادتره که مثلا به حساب نامزادی چله میگیرن یک جوره، بعضشان بر مردانه نقره میگیره و از بر زنانه دیگه مثلا طلا میگیرن. بله. این فکر کنم رسم و رواج همین موضوعی که مردا زیادتر انتخاب نقرهش میکنه فکر کنم زیاد شده. اکثر مشتریایی که در کوچه ما میایند اینجا زیادتر چلی نقره را زیاد مردا میگیره، به خاطر هم به اصطلاح آرام است، به اصطلاح مردم میگن آرام است و هم خوش ندارن که طلا بکشن، نقره استفاده میکنن و خانم‌ها چیز میکنن همین طلا استفاده میکنن. یک کدام سیتای شما زیادتر ساخت کجا است فعلا در اینجا که بسیار ظریف معلوم میشه و دوم دیگه فکر میکنی زیادترش توفایی وری هست؟ بله همین سیتای ما که هست 18 عیارای ما
طلای 100 عیار است، کلش به معیار 18 برابر است. از طلای نو است که ما استفاده میکنیم. این هم 18 عیار است. این قطار یا کار کمپانی شهرامشان است، اکثرا از رولاجان است، دیگه از امیک مارکت است، چند جای ما میگیریم البته. و اینی 21 های ماست. این دیزاینر ترکی است یا معیار 21 است. همین قطار کلان اینیا سینگاپوری است، عیارش 21 است، فیکس است، کلش به ضمانت است. یعنی کار دبی هستن؟ کار دبی است، ولی یا کلش کار دبی است یا کلش کار دبی است. اینیا اینا کار دبی است. از 21 ما کار کابل فعلا به اینجا نداریم. کار کابل در 21 نداریم. شما یعنی که از عیارای HD ساخت افغانستان هم در پیشتان است و هم از 21 که ساخت دبی است از یام دارین. و خاطر که اینجا زیادتر این بازار که از بازار توریستی است. بله. بازارهای توریستی زیادترش اینجا دیگه برای توفه میگیرن، نه به حساب عروسی و چیزا. بله محفلی غیر از این ما چون از ما دکان ما برای زرگرایی که ما را میشناسن البته میبینن از ما زرگری بسیار سابقه دار هستیم. تقریبا از پدر و پدر کلان گپا از 60 سال ممکن زیاد شد همین دکان ما که در اینجا هست. از 60 سال فکر میکنیم زیادتر است که در اینجا هستیم و همین کار طلا را که میکنیم همین عیارای ما فکس است و توفه به حساب توفه میگیرن. کسی که مثلا ما را میشناسه به حساب همین مشتریای ما کس به حساب عروسی و گپا میاین اینجا. البته از دوستان که مشتری بیرونی ما نداریم که از ولایت به اینجا طلا بخره و بره، اما مشتری خاص خود داریم به حساب عروسی چوری میخرن، مثلا سیت میخره به حساب عروسی داریم. آیسا پیشتر یادآوری کرد اینجا بعض سیتای شما از کارخانه‌های شهرامشان است که در افغانستان خیلی زیاد مشهور هستند و رولاجان است و بعض مالایتان که از دبی است. از دبی هم از کدام کمپانی و از کدام کارخانه است؟ از ما سابق آجی صاحب محبوب زرگرای ما میشناسن. مایل جان بچهش است، مایل بچهش است که ما اکثرا از ما چی میکنیم مال میگرفتیم از دبی. دیگه فعلا هم از ما مال میگیریم. از آجی صاحب عزیز است مال ما دیگه اکثرا. دیگه از چابی هستن، از زرگرای ما که از بدخشان ماست در دبی کارخانه دارن، از ما میگیریم. یک موضوعی ما شما از بخش طلا بود و این نقره و بعض سنگای لاجورد که است، راجع به یک معلومات بچه‌های صاحب از این چطور از خریدارایش؟ سنگای لاجورد ما خوب است. از ما که است لاجوردهای ما معیاری است، رنگ نمیکنیم. همون چیزی که تولید میکنیم همون چیز ما عرضه میکنیم با مشتریای خود، میگیم که این رنگ شده نیست. اکثر هم در بازار لاجورد کاسه و مثلا نقچه و گپا را رنگ میکنن، حتی سیتا را رنگ میکنن روشن لاجورد شد. دیگه از ما کلش به حساب استاندارد است، معیاری است، چون نمیخوایم که نام خود بد کنیم. زنده و سلامت باشین. قسمی که وحیدی صاحب خود خبر داری که مدت 8-9 ماه میشه که اتحادیه ما سر این موضوع زیادتر توجهشان زیاد است که با دکاندارا با کارخانه‌دارا مصاحبه دارن. توقعیتان چیز چی گفتنی دارین؟ ما گفتنی ما همیست که حاجی صاحب بشیر جان از طریق حاجی صاحب حاجی محمد ما برای شکلا رساندم که همین نقره فروشای ما رو در بغل بگیرم. چرا ما سابق اتحادیه داشتیم، رئیس ما شاید زرگرایی که میشناسه خلیفه حسین بود، اینجا رئیس زرگرای بسیار سابقه ما بود در دوره ببرک کارمل و دوره دکتر سید نجیب الله. در او با خلیفه حسین رئیس ما بود. بعدا رئیس ما حاجی صاحب چیز شد، نور محمد شد. نور محمد خانم زرگرای سابقه ماست. البته در این دکان ما سابقه دار ماست. دمیجا کار کرده پیش کاکای ما، دمیجا دمی دکان بودن کار کردن. حاجی صاحب نور محمد شاید مرا ببینه بشناسه، ما از مخلصی نشستیم. دیگه اکثرا زرگرها در این دکان بودن، دمیجا ما برادرانه کار کردیم. مشهور زرگرای ما شاید بشناسن، دیگه خودشان میفهمن.
شما کارت یعنی اتحادیه کارت و عضویت و بعض موضوعات داره از او گرفتین؟ ما چون چند بار اونجا مراجعه کردیم، ما کارت میگیریم، کارت به درد ما میخوره، به خاطر در بسیاری جایا ما میریم میگه کارت بده. حتما ما این کارت میگیریم به خاطر که کارت یک چیزی است که ضرورت همگی است. چون دیگه اونا می طرف نامدن، ما را در بغل نگرفتن، ما نرفتیم. دیگه انشاءالله تعالی خدا خیر پیش بیاره. آیسا در آخر شما چی گفتنی بر مردم و بر مردم و عوام چی گفتنی داری، چی پیام داری؟ والا پیام همی است که امی اشیای جنسایی را که میخرن باید از پشت قیمت نگردن. که مثلا بسیاری مشتری هست میگه یک زمرد بده که مقصد زمرد باشه، یا یک یاقوت بده که مثلا یاقوت باشه، پشت کوالیتی و کیفیت نمیگرده. میگه میره بده. من کوشش میکنم که امی مشتریایی که صدای ما را بشنوند به گوش میرسه همینا کار کنن که خیر است، خردتر بخرن اما جنس خوبش بخرن، جنس بهتر بخرن، زمرد خوبش بخرن، زمرد پنچیر بخرن، زمرد یاقوت جگدلک بیدارین، یاقوت جگدلک دارین، یاقوت جگدلک خردترش بخرن اما کوالیتی بالای خوبش بخرن. این توقعی است. آیسا بعضی برنامه که اتحادیه در نظر گرفته که مصاحبه با دکانداران و کارخانه‌داران است، نظرتان چی است؟ والا کار نیک است، کار بسیار خوب است. ما از حاجی صاحب بشیر جان تقاضا میکنیم که یگان بار دمی کوچه نقره فروشا سر بزنه، یک نظریات خود به دکاندارا، پیشنهادات دکاندارا را اونا بشنون، نظریات ما را اونا بشنون، گپایی که ما داریم بر از اونا برسانیم، گپایی که اونا داره به ما برسانه، ما خوش میشیم. زنده و سلامت باشی صاحب خان، تشکر از صحبتی که داشتید. تا برنامه بعدی را شما را به علای پاک میسپارم. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نکنین. خدا حافظ.